هر وقتا انسان دروغ میگفته است. ملائکه ها که خداوند ملائکه های را نزد ما و شما گذاشته است، برای نگاه و بین ما و شما گذاشته است، اونها از پهلوی ما میگریختند، میلند، با مقدار میل از پهلوی ما میگریختند. من نتن ما جاء به، از همان دروغی که گفتی خداوند بوی بد را بیرون میکرده است که ملائکه ها دیگر در اطراف تو ایستادند، طاقت نداشتند. وقتی تو دروغ میگفته ای، چگونه که پیامبر میگوید من اکل البصل و الثوم و الکراس فلا یقربن مسجدنا فان الملائکه تتعزى مما یتعزى بنو آدم. خیلی که یک آدم پیاز میخورد یا چسناک میخورد یا یگان نمود علفهای بویناک میخورد، پیامبر گفتند شما به مسجد ما نزدیک نشوید، زیرا ملائکه ها آزار میابند از آن بویی که در پهلوی تو بوده که برادرهات آزار یافتند. سلام عليك يا رسول سلام عليك.